ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز، در گفتار پیشین گفتیم که شاه هندوستان شنگول عزم و رزم بهرام گور را که در صورت فرستاده ایران نزد او رفته بود پسندید و بهر در آن قلمرو بازماندنش تدبیرها اندیشید. گفت که هرگز در یکی از بیشه ها که از آسایش مردمش ببریده است ریشه ها، بهرام به جنگ کرگ رفته پیروز برگشت و سزاوار آفرین اهل آن کشور گشت. شنگول باز هم درخواست که گرد به این زور باید مردم او را از شر اژدها نیز ایمن نماید. بهرام و پولاد پیکان دهان اژدها را بدوخت و نام و شهرتی بیشتر اندوخت. شنگول از بیم آنکه اگر فرستاده چنین به کشور خیش برگردد و از بیچارگی او بگوید حالش تباه می شود، خواست بهرام را بکشد. ولی فرزانه درگاهش گفت که فرستاده کشی کار شاهان نیست و جز بدنامی نمی آورد. شنگول تدبیر دیگری اندیشید که بهرام در هندوستان بماند. بزم شاهانه آراست و او را داماد خیش خواست. بهرام با زنش سپینود راز دل گفت و هر دو نهانه از شنگول عازم ایران شدند. شاه هندوستان دریابشان کرد و چون دانست که فرستاده خود بهرام گور است بسا شاد شد و بخشش خواست. شاهان سترگ دو کشور بزرگ گرد خوان یاری نشستند و عهد وفاداری ببستند. گفتار نومان ادامه همین و انجام روزگار شاه ایران زمین است. گوینده ها گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، نظر یزدانی، عبدالرشید خوجمقلوف و بنده. بازگشتن شنگول به هند و بهرام به ایران. دو شاهی بتارا و یزدان پرست، وفا را بسودند با دست دست. کز این پس دل راستی نشکنیم، همه بیخ کژی زبون برکنیم. وفادار باشیم تا جاودان، سخن بشنویم از لب بخردان. سپینود را نیز پدرود کرد، بری خویش تار و برش پود کرد. سبک پشت بر یکدیگر گاشتند، ز دل کینه بر خاک بگذاشتند. یکی سوی خشکی دیگر سوی آب، برفتند شادان دل و پرشتاب.
پذیره شدن ایرانیان شاه بهرام گور را. چو آگاهی آمد به ایران که شاه، بیامد ز قنوج خود با سپاه. ببستند آذین به راه و به شهر، همی هر کس از کام برداشت بهر. درم ریختند از کران تا کران، همان مشک و دینار و هم زعفران. چو آگاه شد زان سخن یزدگرد، سپاه پراکنده را کرد گرد. چو نرسی و چون موبدی موبدان، پذیره شدندش همه بخردان. چو بهرام را دید فرزند اوی، پیاده بمالید بر خاک روی. برادرش نرسی و موبد همان، پر از گرد رخسار و دل شادمان. پس آنگه بیامد به ایوان خویش، به یزدان سپرده تن و جان خویش. بیاسود چون گشت گیتی سیاه، به کردار سیمین سپر گشت ماه. چو پیراهن شب بدرید روز، پدید آمد آن شمع گیتی فروز. شهنشاه بر تخت زرین نشست، دری بار بگشاد و لب را ببست. برفتند هر کس که بود مهتری، خردمند و در پادشاهی سری. جهاندار بر تخت بر پای خاست، بیاراست پاکیزه گفتار راست. نخست از جهان آفرین یاد کرد، زیوام خرد گردن آزاد کرد. چنین گفت کز کردگار جهان، شناسنده آشکار و نهان. بترسید و او را ستایش کنید، شبی تیره پیشش نیایش کنید. که او داد پیروزی و دستگاه، خداوند تابنده خورشید و ماه. هر آن کس که خواهد کیابد بهشت، مگردید گرد بد و کار زیشت. چو داد و دهش باشد و راستی، بپیچد دل از کژی و کاستی. ز ما کس مباشد از این پس ببیم، اگر کوه زرد دارد و گنج سیم. ز دلها همه ترس بیرون کنید، همه نیکویی ها به افزون کنید. کشاورز با مرد دهقان نژاد، یکی شد بر ما به هنگام داد. کسی را که ما تاج دادیم و تخت، ز یزدان شناسید و از داد بخت. بر این نیز اگر خواست یزدان بود، دلم روشن از بخت خندان بود. بر این نیکویی ها فزایش کنم، سوی نیک بختی نمایش کنم. نکوشم به آگندن گنج من، نخواهم پراکندن انجمن. یکی گنج خواهم نهادن ز داد، که باشد روانم پس از مرگ شاد. گر از لشکر و کارداران من، ز خویشان جنگی سواران من. کسی رنجها دید و با من نگفت، همی دارد آن کژی اندر نهفت. ورا از تن خویش باشد بزه، بزه کی گزیند کسی بی مزه. منم پیش یزدان از او دادخواه، که در چادر ابر بنهفت ماه. شما را مگر دیگر است آرزوی، که هر کس دیگر گونه باشد بخوی. بگویید گستاخ با من سخن، مگر نو کنیم آرزوی کهن. همه گوش دارید و فرمان کنید، از این پند آرایش جان کنید. بگفت این و بنشست بر تخت شاد، کلاه بزرگی به سر برنهاد. بزرگان بر او خواندند آفرین،
که به تو مبادا کلاه و نگین. چو دانا بود شاه و پیروز بخت، بنازد برو کشور و تاج و تخت. تو را دانش و مردی و فرحی، فزون آمد از تخت شاهنشهی. بزرگی و هم گوهر و هم نژاد، چو تو شاه گیتی ندارد بیاد. کنون آفرینی تو شد بگزیر، به ما هر که هستیم بر ناو و پیر. هم آزادی تو به یزدان کنیم، همان پیش آزاد مردان کنیم. بر این تخت ارزانیان است شاه، به داد و به پیروزی و دست و گاه. همه مردگان را برآری ز خاک، به داد و به بخشش به گفتار پاک. خداوند دارنده یاری تو باد، سری اختر اندر کناری تو باد. برفتند با آرامش از پیش تخت، بزرگان فرزانه و نیکبخت. نشست آن زمان شاه و لشکر بر اسپ، بیامد سوی خان آذرگشسپ. بسی زر و گوهر به درویش داد، نیاز آنکه بنهفت از او بیش داد. پرستنده آذری زرد و هوشت، همی رفت با باژ و برسم به مشت. سپینود را پیش او برد شاه، بیاموختش دین و آیین و راه. بشستش به دینی به و آب پاک، وزو دور شد گرد و ژنگار و خاک. دری تنگ زندانها باز کرد، به هر کس درم دادن آغاز کرد. آمدن شنگول با 7 پادشاه نزدی بهرام گور. پس آگاه شد شنگول از کار شاه، ز دختر که بود شاه را پیشگاه. به دیدار ایران بودش آرزو، بری دختر و شاه آزاد خو. فرستاد هندی فرستاده، سخنگوی مرده و آزاده. یکی عهدی نو خواست از شهریار، که دارد به خانه درون یادگار. به نوی جهاندار عهدی نوشت، چو خورشید تابان به باغی بهشت. یکی پهلوی نامه از خط شاه، فرستاده آورد و پیمود راه. فرستاده چون نزد شنگول رسید، سپهدار کنوج خط را بدید. ز هندوستان ساز رفتن گرفت، ز خویشان چینی نهفتن گرفت. بیامد به درگاه او 7 شاه، که آیند با شاه شنگول براه. یکی شاه کابل، یکی سیند شاه، دیگر جوگیان شاهی با فر و گاه. دیگر شاه سندل که بود نامدار، همان شاه جندل گوی کامگار. دیگر شاه کشمیری با دستگاه، دیگر مولتان شاه با فر و جاه. همه نامجوی و همه تاجدار، همان شاه جندل گوی کامگار. همان ویژه با گوهر و سیم و زر، یکی چتر هندی ز طاووس نر. به دیبا بیاراسته پشت پیل، همی تاخت آن لشکر از چند میل. ابا هدیه شاه و چندان نثار، که دینار شد خوار بر شهریار. چون این شاه شنگول ابا 7 شاه، همی راند منزل به منزل براه.
چو از آمدن آگهی یافت شاه، بیاراست لشکر برون شد ز راه. بزرگان هر شهر برخاستند، پذیرا شدن را بیاراستند. بیامد شهنشاه تا نهروان، خرد پیر و بیدار و دولت جوان. دو شاهی گرانمایه دو نیک ساز، رسیدند پس یک به دیگر فراز. به نزدیک اندر فرود آمدند، ابا پوزش و با درود آمدند. گرفتند هر یک دیگر را به بر، دو شاهی سرافرازی با تاج و فر. پیاده شده لشکر از هر دو روی، جهان سراسر پر از گفت و گوی. دو شاهی دو کشور رسیده به هم، همی رفت هر گونه از بیش و کم. بزین برنشستند هر دو سوار، همان پرهنر لشکری نامدار. به ایوانها تخت زرین نهاد، برو جامها خسروایین نهاد. یکی تیر پرتاب بر خوان نهاد، برو بر رو و مرغی بریان نهاد. چنان خورده شد مجلس شاهوار، بیاراست پربوی و رنگ و نگار. میاورد بر خوان رامشگران، همه چامه بود از کران تا کران. همه جام باده سراسر بلور، طبقهای زرین و زرین خنور. ز زر افسران بر سری میگسار، به پای اندرون کفشی گوهر نگار. فرو ماند زان کاخ شنگل شگفت، به می خوردن اندیشه اندر گرفت. که ایران بهشت است یا بوستان، همه بوی مشک آید از دوستان. چنین گفت با شاه ایران براز، که با دخترم راه دیدار ساز. بفرمود تا خادمان سپاه، پدر را گذارند نزدیک ما. همی رفت با خادمان نامدار، سرای دیگر دیده چون نوبهار. چو دخترش را دید بر تخت عاج، به سر برنهاده ز بیجاده تاج. بیامد پدر بر سرش بوسه داد، رخان را بر رخسار او برنهاد. پدر زار بگریست از مهر اوی، همان بر پدر دختری خوب روی. همی دست برسود شنگل به دست، از آن کاخ و ایوان و جای نشست. سپینود را گفت اینت بهشت، برستی ز کاخی بد و جای زشت. همان هدیه هایی که آورده بود، اگر بدرو و تاج اگر برده بود. بدو داد با هدیه شهریار، شد آن خرم ایوان چون نوبهار. همه گوهر و جامه و تاجها، کسان را ندانست کردن بها. وزان جایگه شد به نزدیک شاه، همی کرد مرد اندر ایوان نگاه. بزرگان چو خرم شدند از نبید، بشد شنگل و خوابگاه گزید. چو پیدا شد آن چادری مشک رنگ، ستاره برو همچو پشتی پلنگ. گزیدند میخوارگان خواب خوش، پرستندگان دست کرده به کش. چنین تا پدید آمد آن زرد جام، که خورشید خوانی مرو را به نام. بینداخت آن چادری لاژورد، بگسترد بر دشت یاقوت زرد. و نخچیر شد
شاه بهرام گرد شهنشاه هندوستان را ببرد. سوی دشت نخچیر با یوز باز، همان چرخ و شاهین گردن فراز. به نخچیر گوران و آهو بدشت، همه یک مه روز ایشان گذشت. زمانی نکردند دل را دژم، ندیدند از ایشان کسی درد و غم. سری ماه را روی برتافتند، سوی باده و بزم بشتافتند. چون این شاه شنگل به نخچیر و سور، زمانی نبود از جهاندار دور. به میدان و مجلس به بزم و به گوی، نپرتافت یک روز از شاه روی. بازگشتن شنگل از ایران به هندوستان. بر این روزگار برآمد دراز، شه هندوان راه را کرد ساز. بیامد ز میدان تیر و کمان، بر دختری خویش رفت آن زمان. قلم خواست آن شاه و قرطاس خواست، ز مشک سیه سود عنقاس خواست. یکی خط بنوشت بر هندوی، پر از داد ماننده پهلوی. سری عهد کرد آفرین از نخست، بر آن کو جهان از نژنده بشست. بگسترد پاکی و هم راستی، سوی دیو شد کژه و کاستی. سپینود را جفت بهرام شاه، سپردم بدین نامور پیشگاه. شهنشاه تا جاویدان زنده باد، بزرگان همه پیش او بنده باد. چو من بگذرم زین سپنج سرای، به قنوج بهرام شاه است رای. ز فرمان آن تاجور مگذرید، تنی مرده را پیش آتش برید. سپارید گنجم به بهرام شاه، همان کشور و کاخ و تخت و کلاه. سپینود را داد منشور هند، نوشته خطی هندوی بر پرند. به ایران همی بود شنگل 2 ماه، فرستاد پس مهتر نزد شاه. به دستوری بازگشتن به جای، خود و نامداران فرخنده رای. بدان شد شهنشاه هم داستان، که او باز گردد به هندوستان. ز چیزی که باشد به ایران زمین، بفرمود تا کرد موبد گزین. ز دینار و از گوهر و سیم و زر، ز تخت و ز تاج و ز تیغ و کمر. ز دیبا و از جامه نابسود، که آن را شمار و کرانه نبود. بر اندازه یارانش را همچنین، بیاراست اسپان و دیبای چین. گسی کردشان شاد و خشنود شاه، 3 منزل همی راند با او براه. نبود هم بر این هدیه هم داستان، علف داد تا مرز هندوستان. بخشیدن بهرام گور خراج به دهقانان. چو باز آمد از راه بهرام شاه، به آرام بنشست بر پیشگاه. ز مرگ و ز روزی بد اندیشه کرد، دلش گشت پر درد و رخساره زرد. بفرمود تا پیش او شد دبیر،
سرافراز موبد که بودش وزیر. همی خواست تا گنجها بینگرد، زر و گوهر و جامه ها بشمرد. که او را ستاره شمر گفته بود، ز گفتار ایشان برآشفته بود. که باشد تو را زندگانی 320، چهارم ز مرگت بباید گریست. همی گفت شادی کنم 20 سال، که دارم برفتن ز گیتی همال. دیگر 20 از داد و بخشش جهان، کنم راست در آشکار و نهان. نمانم که ویران بود گوشه، بیابد ز من هر کسی توشه. سوم 20 بر پیش یزدان به پای، بباشم مگر باشدم رهنمای. ستاره شمر 63 ساله گفت، شماری 3 سالش بودن در نهفت. ز گفتی ستاره شمر دید رنج، اگر چند بودش به خروار گنج. خنک مردی بی رنج و پرهیزکار، به ویژه کسی کو بود شهریار. چو دستور شه برگرفتان شمار، پراندیشه آمد بری شهریار. بدو گفت تا 23 سال نیز، همانا نیازت نیاید به چیز. ز خورد و ز بخشش گرفتم شمار، درمهای این لشکری نامدار. فرستاده نیز کاید برد، ز شاهان و از نامور کشورت. بر این سال گنج تو آراست است، که پر زر و سیم است و پر خواست است. چو بشنید بهرام اندیشه کرد، ز دانش غمی نارسیده نخورد. بدو گفت کوتاه شد داوری، که گیتی 3 روز است چون بینگری. چو دی رفت و فردا نیامد هنوز، نباشیم از اندیشه امروز کوز. چو بخشیدنی باشد و تخت و تاج، ز گیتی نخواهیم از این پس فراج. بفرمود پس تا خراج جهان، نهادند نیز از کیهان و مهان. به هر شهر مرد پدیدار کرد، سری خفته از خواب بیدار کرد. بدان تا نجویند پیکاری بد، نیاید ز پیکار جز کاری بد. ز گنج آنچه بایست شان خوردنی، ز پوشیدنی یا ز گستردنی. بدین پرخرد موبدان داد گفت، که نیک و بد از من نباید نهفت. میانی سخنها میانجی بود، مخواهید چیز گوانجی بود. مرا از بد و نیک آگه کنید، ز بدها گمانیم کوته کنید. پراکنده شد موبد اندر جهان، نماند ایچ نیک و بد اندر نهان. بدان بخردان کارها بسته شد، ز هر کشوری نامه پیوسته شد. که از داد و بیکاره و خواسته، خرد شد به مغز اندرون کاسته. ز بس جنگ و خون ریختن در جهان، جوانان ندانند ارجی مهان. دل آگنده گردد جوان را به چیز، نیندیشد از موبد و شاه نیز. بر این گونه چون نامه پیوسته شد، ز خون ریختن شاه دل خسته شد. ز هر کشوری کارداری گزید، پر از داد و دانش چنان چون سزید. هم از گنج شد پوشش و خوردشان،
ز بخشیدن و نیز گستردشان. که 6 ماه دیوان بیاراستی وزان زیر دستان درم خواستی. نهادی بران سیم نامی خراج به دیوان ستاننده با فر و تاج. به 6 ماه بیستود به 6 باز داد نبودی ستاننده زان سیم شاد. بدان چاره تا مردی بیکار خون نریزد نباشد به بد رهنمون. وزان پس نوشتند کارآگهان که از داد شد ایمنی از جهان. که هر کش درم بود خراجش نبود به سرش اندرون داوری ها فزود. ز بیشی به کژی نهادند روی پرآزار گشتند و پرخاش جوی. چو این نامه برخواند بهرام گور به دلشان در افتاد از آن کار شور. ز هر کشوری مرزبانان گزید پر از داد دلشان چنان چون سزید. بفرمود کان را که ریزند خون گرارند کژی به داد اندرون. برانید فرمان یزدان بدوی بدان تا شود هر کسی چاره جوی. برآمد بر این بر بسی روزگار یکی نامه فرمود پس شهریار. سوی راست گویان و کارآگهان کجا او پراکنده بود در جهان. که اندر جهان چیست ناسودمند که آرد بدین پادشاهی گزند. نوشتند پاسخ که از داد شاه نگردد کسی گردی آیین و راه. بیشد رای و اندیشه کشت و ورز که مردم زی ورزیش همه گیرد ارز. پراکنده بینیم گاوان کار گیا رسته از کشت و از کشت زار. چنین داد پاسخ که تا نیم روز که بالا کشد مهر گیتی فروز. نباید برآسودن از کشت و ورز کسی کشاورزی او راست عرض. دیگر نیمه را خواب و آسایش است وگر خوردن و کام و آرایش است. کسی کو ندارد همی تخم و گاو تو با او به تندی و زفتی مکاو. به خوبی نوا کن تو او را ز گنج کس از نیستی تا نباشد برنج. گریدون کی باشد ضیا از هوا نباشد کسی بر هوا پادشاه. چو جای بپوشد زمین را ملخ برد سبزی کیشتمندان به شخ. تو از گنج تاوانی آن باز ده به کشور ز فرموده آواز ده. وگر نابرومند راهی بود وگر بر زمین گورگاهی بود. که ناکشته باشد به گردی جهان ز مرزی فرومایگان و میهان. از این هرچی گفتم مخواهید چیز وگر کس ستاند از آن یک پشیز. کسی کو بر این پای کاری من است اگر ویژه پروردگاری من است. کنم زنده در گور جایی که هست مبادش نشیم و مبادش نشست. نهادند برنامه بر مهر شاه هیونی برافکند هر سو براه.
خواندن بهرام گور لوریان را از هندوستان. و از آن پس به هر موبد نامه کرد، کسی را که درویش بود جامه کرد. بپرسیدشان گفت بیرنج کیست؟ به هر جای درویش و بیگنج کیست؟ ز کار جهان یکسر آگه کنید، دلم را سوی روشنی ره کنید. بیامدش پاسخ ز هر موبد، ز هر نامدار و هر بخرد، که آباد بینیم روی زمین، به هر جای پیوسته گشت آفرین. مگر مرد درویش کز شهریار، بنالد همی وز بدی روزگار. که چون می گسارد توانگر همی، بسر بر زگل دارد افسر همی. بر آواز رامشگران می خورد، شما مردمان را به کس نشمرد. تهی دست بیرود و گل می خورند، توانگر همان جان و دل پرورند. بخندید از آن نامه بسیار شاه، هیون برافکند پویان براه. به نزدیک شنگل فرستاد کس، چنین گفت که شاه فریاد رس. از آن لوریان برگزین 10,000، نر و ماده بر زخم بربط سوار. چو لوری بیامد به نزدیک شاه، بفرمود تا برگشادند راه. به هر یکی گاو داد و خره، ز لوری همی خواست بر زیگره. همان نیز خروار گندم 1000، بدیشان سپرد آنکی بود پایکار. بدان تا بورزد به گاو و بخر، ز گندم کند تخم و آرد ببر. کند پیش درویش رامشگری، ورا رایگانی کند کهتری. بشد لوری و گاو و گندم بخورد، بیامد سری ساله رخساره زرد. بدو گفت شاه این نه کاری تو بود، پراکندنی تخم و کشت و درود. خری ماند اکنون بنه برنهید، بسازید رود و بریشم دهید. کنون لوری از پاک گفتار اوی، همی گرددند در جهان چاره جوی. سگ و گرگ همسایه و همراه، به دزدی شب و روز پویان براه. سپری شدن روزگار بهرام گور. بدین سان همه خورد 63 سال، کس اندر زمانه نبودش همال. سری سال نو پیش او شد وزیر، خردمند موبد که بودش دبیر. که شد گنج شاه بزرگان تهی، کنون آمدم تا چی فرمان دهی. هر آن کس که دارد روانش خرد، به مال خراجی به ما ننگرد. چنین داد پاسخ که بیشی مساز، که گشتیم از این ساختن بی نیاز. جهان را بزان باز هیل کافرید، وزو آمدین چرخ گردان پدید. همه بگذرد چرخ و یزدان بجای، به نیکی مرا و تو را رهنمای. بخفتان شب و بامدادی پگاه، بیامد به درگاه بیمر سپاه. گروهی که بایست کردند گیرد، بری شاه شد پور او یزدگیرد. و پیش بزرگان بدو داد تاج، همان طوق بایاره و تخت عاج. پرستیدنی ایزد آمدش رای، بینداخت تاج و بپرداخت جای. گرفتش ز کردار گیتی شتاب،
چو شب تیره شد کرد آهنگ خواب. چو بینمود دست آفتاب از نشیب، دلی موبد شاه شد پرنهیب. که شاه جهان بر نخیزد همه، مگر کز کرانان گریزد همه. بیامد به نزدی پدر یزدگرد، چو دیدش کف اندر دهانش فسرد. ورا دید پژمرده رنگی رخان، به دیبای زربفت بر داده جان. چنین است و این بود تا بود روز، تو دل را به آزی فزونی مسوز. بترسد دلی سنگ و آهن ز مرگ، همه در تو را ساختن نیست برگ. بی آزاری و مردمی بایدت، گذشته چو خواهی که نگزایدت. بشد شاه بهرامی با یال و گرز، نباشد بر ایوان چنان دست و برز. نبود و نباشد چنو نیز شاه، خدایا روانش بشوی از گناه. به مینو روانش پر از نور دار، هم از ساله جانش ز بد دور دار. 40 روز سوگی پدر داشت شاه، بپوشید لشکر کبود و سیاه. چو در دخمه رفت آن شهنشاه گرد، تو گفتی که بخشیش ز گیتی ببرد. نبیند چو او شاه خورشید و ماه، نه زهره نه کیوان نه تخت و کلاه. دریغ آن کیی فر و آن چهر و برز، دریغ آن بلند اختر و دست و گرز. بدو بود آراسته تخت و عاج، ز روم و ز چین 22 ساو و باج. چنان شد که درویش بینان و آب، چی سود آمدش مردی و جنگ و تاب. چو کم توشه با او برفتن یکیست، همه دم برو داغ و درد اندکیست. چی باید همه پادشاهی و ناز، چو در پادشاهی نمانی دراز. خنک مردی درویشی با دین و هوش، فراوان جهانش بمالید گوش. که چون بگذرد زین جهان نامی نیک، بماند از او هم سرانجامی نیک. بدان گیتی او را بود بهره، به نزدیک یزدان بود شهره. نه چون من بود خوار و برگشته بخت، به دوزخ فرستاده ناکام رخت. نه امید عقبی نه دنیا به دست، سراسیمه از هر دو برسانی مست. کنون گر کند مغزم اندیشه گیر، بگویم جهان جستنی یزدگیر. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.